दोस्तों बरदरा अस्सलाम वालेकुम। आगा काजिम और यूट्यूब चैनल खुश आमदीद मगुम शुमारा और मौजूद हस्तम कदी मास्टर खादिम साहब तंदुरुस्त पेश एक फेसबुक बयान चीज़ा अहमदाबाद की सैयद हाशिम मूसवी साहब के उगना गुफ्तब की अफजन अगर सोना ज़्यादा दरख्त बरेजू एक सेट तिला और एक चंद चोरी गुशवारा गुश्तरी इलमी बस जुजियात की अगर बुत وباید خمس که سنا بور کنه دیگه درباره زیمو پرسانی از ماستر خادم صاحب سر که اینا بسیار فهمیده آدم است، رسیده آدم است और برای مردم هم که سنا میخواه که پرسان کنه که بایی چیکار کنیمو دیگه دایی بار از ماستر خادم صاحب پرسانی که اینا چی خیالات داره. السلام علیکم ماستر صاحب. و علیکم السلام. سر جی شما چی میگین دایی باره که است که अभी बयान शुभम शायद अज नज़र शुभम अगर तेर शुदा बाशा कि एक जन कैसा अगर थिला ज़्यादा दरा बरेजू एक सेट थिला का एक चार शश चोरी और गुशवारा हुई चीज़ा गुश्तर इनमी बस से अगर अजू ज़्यादा बुत बायदू खुम्स कैसे न बिदा दिगा खुम्स 10 की मेरसा और ची मुगिन शुमुदा इबारा कैसा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ما خود روز اول مطلب خلاف ازی سونا خب فهمیدی؟ آن سونا یعنی مرد چی میگه سونا اول فنی یک سونا یک دهات است یک میتل است فهمیدن نه زیور تعلیم مرد و زن علم است جی تو اخلاق تستور است تو علم تستور است تو رویه تستور است فهمیدی جی تو ریاکار مردم آزار چی فهمیدن نه اصل اینیه این یک میتل است که بسیار مردم را گفته شی از خانه آباد کدو من اشتاق हो सही ما خداشیم مگر که زبان خوب سر ما مذهبی چیزا پیش نمیدم خب البته یه که ما میگم که امی سونا آخر فایده دی چیه فایده زو د گردن نمزو که میندازه و فایده دی چیه یک نمایش اگر امی نمایشی علم باشه فهمیدی امی علم داشته اصل زیور خو علم است باید علم داشته شد قدم علم بس خود چی قدر رویه زو کسا مردم زندگی مدابو کپل کسا دو امسرو سیا کسا اینا با هم خوب زندگی تیر کنه بخوام خلاف از میتر هستم یک دین دیگه اینا مگه که مطلب اگر 5 लाख रुपया مطلب تو کمایی منه 1 लाख रुपये जो خمس است ما خو من قرآن خود من کم بیش خواندم و شنیدم هم که زکات بار بار ذکر است یک مرتبه نه بار بار زکات ذکر است مگر آقا هاشم کستا مطلب زکات را خود ذکر نمونه فقط خمس ذکر ده که میمزرما کل چیز با فهمیدن نه خمس کستا در قرآن یک جای ذکر است او است بله مال غنایم ای مال غنایم چی؟ غنایم یعنی غنیمت مال غنیمت د قدم ملک کفر ما عمله کدوم کجی غنایم جمع کدوم یاد ازرگی ولجه مگه ما ولجه جمع کدوم از ولجه بایم تو پنجکا بیدو خب فهمیدی جی جی حالی خوی گفته شی ما خو یک گپ بگم چی آقای محترم سید هاشم صاحب باشه یا دیگه باشه بعد پر تمام شی احترام قائل هستم ما یک سوال دارم امی مولا هر مولایی که باشه جی ای بی سی هر مولایی که ما منار مگو ابا قبای خلوص کو یک طرف بیلو خب بعد از بعد تو یوتیلیتی بیلزی خانه را بجلیه گیسا تلفون آوستا دیگه فیسی بچکی چای خور روزمره اخراجات بچکی چای خور روزمره پوشاک و خوراکی اولاتای خور تو بدر میتنی یا نمیتنی مهیا میتنی یا نمیتنی اگر نمیتنی تو بله پای خستاده نیستی تو قوم خور یا گفته سو امت را تو چی بله پای خاله سات کردی یک آدم خود چی بله پای خستاد نیه یک آدم چیم سن جیب مردوبه بله پای خستاد نیه ده دیگه جی یک آدم که خود چی اصالت نداره یک هنر نداره یک کمایی نداره فهمیده نه قوم خود چی بخواد بله پای خسته کنه جی فهمیده نه یا خب بتابید بی زیاد ما خمیر بگم کی हमें भले माल तनाई में मतलब ज़कात हाँ भले इस्लाम का ज़कात बार बार जिक्र है बिल्कुल जिक्र है मगर खुम सेक जाए हम भले माल गनाई में नहीं कि भले अगो कुफार की मो हमलावर मची जी अजून जी की मो फतायाब मची चीज़ की उलझा जमनी गनीमत जमनी जी फामिद उर की म्यारे बजू खुम्स हाँ
और कैसा है مستحق کیسا نه مستحق آدم د مستحق مرسه ای خمس زمان خود پیغمبر بود ما خو روایت نه خواندم که امامای از خمس گرفته باشه جی 12 امام از خمس گرفته باشه خود حضرت علی اسلام د باغ یهودی کار میکرد جا کار میکرد خود چرا خواری میکرد چرا زحمت میکرد چرا خم جمع نمیکرد فهمیدن بالکل صحیح یعنی باید چیزی سما مطلب مذهبی والا خو زیاد معلومات ندارم البته این مقصد مرا مدقی معلوم میشه مطلب علمی صحیح بس فهمیدن صحیح دیگه نه میره بگه که بھائی نکاح آسان جور کنی مطلب خانه دختر خو خانه بچه خرابات کن فهمیدن اونا اگر خوشحال زندگی تیر کرد بجای که 60-65 लाख रुपये تو یک میټل میگیری میټل هم د ګردن خوندزي یا د خانه میلی د خانه دوز مای مبرا یا از خاطر جو میټل خو تو چوکیدار جوړ شده بیادر ای جای رفتن میتنه نه رشته‌های خالوال گرفته میتنه نه گوجر سیر سیاحت میتنه که مگولا مر دوز دبره صحیح فهمیدن تو مطلب چوکیدار هسته سونا سونار کا ہے طلا است زرگر است زرگر است فهمیدن تو چوکیداری تو یک دفعه برو डिजाइन دیر چینج کو 25% کټوتی ہے دیگه چینج کو 25% باز کټوتی خو 50% شد سیمنه دفعه خو 75% شد چهارم دفعه مو تاول چکو بیا دیگه بالکل فهمیدن لہذا زندگی خوشحال مو خو مگو 60-65 लाख रुपए بجای تو یک میټل میگیری امر گفته شي یک کاروبار کو که روزمره امو زندگی شم بسیار خوب تیر چنه مطلب یک गाड़ी برای خبیگی نه که بله गाड़ी کرایه ما بیری رمیری از بعد بله موتورسایکل طرف دیم چکر دو ما دیگه همین فاصله نیه اور امروز دیم شهر خالی خالی است سر این حال خو موسم هم خوب موسم است مردم کسا نه موسم کم یک شده دیگه موسم کم یک شده دیگه بس همین ترس است که ماجرین بعضین پکرده کرد شروع گرفتو شروع البته خو اعلان کرده بود که مطلب اقلیت‌ها کار نداره البته و در ټول هم ده بود خالم که یک بل پشنه‌کاره بلاک شده سکوش از نام ده کسبچی هم ده بعضی نه که مطلب جلسه منه از سوء استفاده منه مطلب بعض منه زو خود نشان میده که ما ولا همدرد دوستم و یک مصیبت جور میشه تو نخنده گوتهشی بغیر تحقیق یک گبر میزده بعضی گب پر واپس میگیری فهمیده نه دیگه اونمو اثرات داره نباید ما اقرار کنیم نه خاطر ذاتی چیزی خود خو که ما جرپتوشنم هیچ چیزا خوب نیست فهمیدم لیکن خو ماسٹر صاحب یک چیزی کا بھی روٹین است نا آپریشن کے است یہ بلے یار مردم است بلے یار قوم است بلے یار قوم است بلے حاضر خاص کر نیه او قص کی بلے دیگه است بلے حاضر نیه بعض ما شکریه می حکومت پاکستان را دامنه اینا اگر اینا را اخراج هم کده بسیار د احترام اخراج کده بسیار گفته شی خوب طریقه ده بله وایگان اینا رسند البته سامان خود ترک خودون چم بندوبست کن سامان خوب برید خودون چم ور با بله گوتشی خوب بهترین وایگان است گوتشی ایر کندیشن وایگان است عمر شمار د بارډر مرسند البته ولایت اتفاقی ازمو نایب امام زمان ازمو حاضر رکی از من ایران بر کده جیب شي خالی کده جیب شي صحیح د پیسې خوچ صحیح د پیسې خوچ اته د قید کې کده امون جم نه د شرمور ما از پیسې خوچ اخر کې د افغانستان د کون لوجم د کون لوج صحیح بعضم مو سچ شکر ادا منه از حکومت پاکستان که بسیار واقعا که البته او قصایدات نداره قدر جی دی پی زو قدر ایران نیست ایران هتل داره فهمید ایران بسیار درآمدایی داره مگر نداره باوجود دو قرضدار است از ولبه قرضدار باوجود این حسن سلوک ازی واقعا که مطلب قابل تعریف است ما حکومت پاکستان بسیار زیاد شکریه ادا منم که اول خو مطلب د حاضریز مو زیاد کار نداره اگر کارم داره خو مو بر د بلې وایګان میشن نه خوب د عزت د احترام مو بر د بارډر سره تامنه البته اونجم خواجه آصف گفته که زمانه کرزی چرنرا زمانه اشرف غنی چرنرا خدا یقین کو که زمانه کرزی اگر خواجه آصف صاحب یک رئی تاریخ را مطالعه کنه او قدر زیاد ضربت که زمانه کرزی زمانه اشرف غنی حاضر صدمه بال کرد زمانه تعلیمی اداره اینا بم دماکه کرد خودکش دماکه کرد در گوتشی در تبسم را اینا سر بریدن گوتشی در
سیول سوسایتی که د کابل څخه کد اونجی نه دمکا کراو خود اشرف غنی کراو کد خود اشرف غنی کراو کد جی فهمیدن دمنه ورزشگاه زد دما باید مسجد زد دمنه امام بارگاه زد فهمیدن او قدر تاوانی که مو زبان زوبال کدی زبان هیچ کس بال نکدی طالبان نیکټای پوشو طالبان لنگوټه سر اردوش یک چیز است اینا امو طالبان TTP یک القاعده داعش یک فقط نام چینج مونه شکل و نمویه بیاد شکل و نمویه حکومت پاکستان علی دغه مزدامنده فهمیدن اگر حکومت پاکستان کتش خوب پالیسی جوړ میکړي فدرال گورنمنت د افغانستان جوړ چې حکومت پاکستان دی اگر طالبان خو امریکا را شکست دادن نمیتونست که امریکا را شکست ده این قبرستان روس را شکست دادن این قبرستان گوتشی چیزا است کلان فاتحین است فاتحین قبرستان خود تویه اونجی افغانیا دفن شده تو فاتحین نکده اگر حکومت پاکستان نبود با قرآن خدا اگر تو گوتشی یک ولسوالی را گرفته میتونستی یک دیستریکت گرفته نمیتونستی همین حکومت پاکستان بود که حکومت دی سودت البته اینا کسا مطلب اگر یک فدرال گورنمنت جوړ میکرد و مردم شماری کده مردم شماری کده گوتش یک دیستگار جوړ میکرد آلی یک چیزا ولایت یا صوبه و 10,000 آبادی داره یک ولایت یک صوبه که زازره و 2 लाख 3 लाख آبادی داره اردوش یک چیز است صحیح یک ولسوالی است ولسوالی بتوی یک ضلع گوتش 2000 آبادی داره یک ضلع کسا بچو 50,000 آبادی داره اردوش یک این ناانصافیه د برای آذرا ازبک تاجیک اینا همیشه ناانصافی شده اگر اینا یک فدرال گورنمنت جوړ وشي برای پاکستان مسائل پیدا نمیشه پیدا نمیشه ډیورلند اینا ساين کړه اینا باقاعده امیر عبدالرحمن بده او دیشي دوست محمد خان بده اینا تمام شي د ډاکومنټډ پروف استا کینا سودا کړی را باقاعده 18 लाख रुपया का सालाना अंग्रेजा इनाम मिल सही न खुद पश्चिम खुश नहीं इसका कि भाई ये मैंने इसे अफगानिस्तान बचा अगर नाम मगा कि मतलब ये इसे अफगानिस्तान आज अटक गिरफ्तार था दरियाई सिंध इरम मर्दुम मगा कि एक मिनट आ गई वो बख्शी ये अफगानिस्तान नहीं है ये खुरासान है सही ये खुरासान गुफ्ता में थे ये अफगानिस्तान नहीं अफगानिस्तान ये 1893 ये अंग्रेजी नाम रेश افغانستم پټانستم پښتونستم پښتونستم چیرته ادم د هوا سره پښتو ویاله خدای د موسی سره پښتو ویاله انسان انتهایی فاشیزم است فاشیست است اینا نه د خوچ اعدام ممنوع نه کس دیگر د امن میله باید گوتشی مطابق اهلیت و صلاحیت گوتشی برادری د برابری باشه یک حکومت جوړ کنه برادری و برابری باشه اینا باشه عالی افتخار افغانستان امروز حاضره اگر دمنه سپورتس امروز آذرا دمنه تالتوق تازه ایشین چمپیون شده تازه ایشین چمپیون شده اینا بچه آذرا است اکثریت چی بچه آذرا است در افغانستان او چیزی که باکسینگ است یا کراته است مختلف ایونت کراته است این افتخار آور تمام حاضر افغانستان است باز بری چی نکرد آذرا کسی ناانصافی مونه وقتی که آذرا رو اینا گوتش از گاتاگای ناانصافی مونه تاجیک برارای غور از تاجیکای بامیان از تاجیکای او بھائی ما خود ما جاغوری خود ما جاغوریم صحیح خود ما جاغوری جای غوریا صحیح ما هستم تو از کجا آمدی صحیح فهمیدی حالی چی بگم دیگه مطلب اینوی چیزا است مطلب حاضر وطن کتشی باید چیزا کنه که این جنگ پاکستان کدی طالبان است این ازبک آذرا تاجیک نه دخل د دې بیا نه کار د دې بیا چون کې حکومت ملي نه جی منه حکومت نه تاجیک سهم داره نه ازبک سهم داره نه گوتش آذرا سهم داره پس یه جنگ است تویه وقتی که تو میگی که اسلام از زبان از اسلام است گوتش ما مسلمان هستم ما اختیار هستم که حکومت کنم دیگه قوم غلام باشه بس آقا جنگ کنه باید نه بالکل ها ما چر جنگ کنم پاکستان ما خو بسیار شکریه پاکستان را دامنم که مطلب مور اینجا بسیار عزت داده هم آذرا مهاجرین عزت داده ما بسیار شکریه پاکستان را دامنم بسیار مهربانی ماستر صاحب دیگه یک دفعه دیگه هم که استنه شما رو تکلیف دادم اور مردم از گواهی شما بسیار خوش میشه گواهی شما کسا یک نفر کامنت داده بود که وای پلیسا مجبوره
ما یک گفتر بگم آن پلیسایش مجبور نیه از اونجا میگره میره در تانه ازگیرش پیسه میگره مجبوره یا در دی سی آفیس مرسنه 70,000 روپیه اونجا میگره مجبوره ठीक است मतलब وقتی که چاپا مایه دیگه مایه تو قضا قطع مایه کس است تو گیله نداره یکی تنها تو میگری گوتهش بلیک ویلی پیسه از گیرش میگری ای چنیه मतलब بعضی موقع کی مجبور نیه این مجبوری نیه मतलब تو خو اما ذمہ داری خود بفهمین علمی حاضره امروز حاضره گفته خدا گفته حاضره گفته در دامن حاضره پناه گرفته گفت مزیفش گفت تکرار مشه که نه در سریاب رو منطقه بلوچ رفته نه در پشتون آباد رفته ای در قد حاضره هم در قد خود هم در قد برار هم در اینا اگر پردیش قدمه قاطی نشنه قسکیش نو برار اینا قوم از مایه اینا خجور از مایه اینا بازوی از مایه ما خلده ترشده نمیتونیم گذر فهمیده نه صحیح دیگه این وقت بسیار مهربانی سر تhank you سر once again بسیار مهربانی خدا شما رو نگاه کنه که موقع گواهی شما که استانه چیزا پیش ببری برای مردم که است رهنمایی مونین شما بسیار زیاد دمنی هر معامله دیگه جور باشین سر مطلب در شعبه زندگی است زندگی تباله مطلب مخدیات ما یک از 14 سالگی که ما در طریق جوانان هزاره بودم بعد از بعد من تنظیم آمدی بعد گفتش در 2014 آمده مطلب ما ایج وقت در یک دقیقه فروگذشت نکردم گفتش صدها لاوارث مریضا را ما داخل اسپیتال کردم دوایی و خون و گفتش تداوی و بیمار پرسی و تایید تیمارداری اینا تمام کردم البته دوایی زیر احمد استور میداد از یک روپیه گرفته تا 1 لک روپیه اگر مصرف شد احمد استور میداد برای تمام واضح باشه کفن احمد استور میداد سیدر کافور امو میداد گفتش یک زمان مرا مردم نام کرده بود خادم برده شوی دیگه سما حاضری افغانستان که بیچاره مسافر بوده دیگه بوده اسپیتال داخل کردم که جانبر نشده بردم د عزت و احترام شره دفن کردم نام شی ولدیت شی ولسوالی شی گوتش ولایت شی و نوشته کردم هر کس پسماندگان چې بود پرسان کنان به نه فوت کدم و دفن کده فهمیدن هزارها مریض را گفتش د اسپیتال و داخل کده تایسر سموشته چرا ای ذمہ داری از ما فرض بله ما یک جای شکریه پروردگار ادا منم که ما امروز اگر کم پیش کار مردم را برمونم صرف او صلاحیت خدا مرده ده بالکل ده ما شکریه پروردگار ادا منم ما یک گوتشی علمی خدمات را برای مردم خود انجام داده میتونم و تا که زنده هستم تا که دم دارم تا که پایم رام ورا تا که دماغ بکار میده ان شاء الله ما خادم هزارایم و خادم حاضر ممنون فهمیدن جور باشین سر